برای شروع بافتمون یه گره میزنیم روی قلابمون باشه. 1 2 3 4 زنجیره میزنیم که 3 تاش به عنوان یک پایه بلند حساب میشه. میایم درون اولین زنجیره شروع به بافت پایه بلند میکنیم و 11 تا پایه بلند دیگه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 12 تا پایه بلند. به این صورت ما 12 تا پایه بلند در کل داریم. این زنجیرهای شروع رج هست، به این کار نداریم. میایم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم یک پایه بست میزنیم و یک زنجیره و نخ رو اینجا کاتش میکنیم. پس ما در کل 12 تا پایه بلند بافتیم. برای شروع رج دوم با رنگ بعدی بافت رو میام روی همون پایه‌ای که بست زده بودم قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم. اینجا 3 زنجیره میزنم و بافت رو ادامه میدم. میام روی پایه بعدی یک پایه بست میزنم. 3 زنجیره اضافه های نخ رو همراه میکنیم. روی پایه بعد یک پایه بست و به این ترتیب این الگو رو ما ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه بست 3 زنجیره تکرارش میکنیم. میایم روی رج رو که به پایان رسوندیم 3 تا زنجیره زدیم. میایم همون ابتدای رجمون توی همون فضای یک پایه بست میزنیم. حالا برای رج سوم با همین رنگ ادامه میدیم. با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم به این صورت و 2 تا زنجیره میزنم. میام درون فضای زنجیره‌ای بعدی پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. 2 زنجیره میزنم. در فضای بعدی یک پایه بست 2 زنجیره. این الگو 6 بار تکرار میشه. میام توی فضای بعدی 4 تا پایه بلند رو بافت میزنم. 2 3 و 4. 2 زنجیره میزنم. میام درون فضای بعدی یک پایه بست 2 زنجیره و به این صورت این الگو رو کامل میکنم. رج رو که به پایان رسوندیم آخرین فضا یک پایه بست میبافیم و 2 زنجیره میزنیم. حالا برای بست آخر بافتمون میایم بعد از ببینید این 4 تا پایه بلندی رو که اینجا بافتیم 1 2 بعد از دومین پایه بلند قلاب رو از پشت وارد میکنیم. به این صورت به پشت میبریم یک نخ میگیریم و یک بست میزنیم. حالا برای شروع رج چهارم با همین رنگ ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. میام روی دسته بعدی 4 تا پایه بلندی که بافتیم 1 2 بعد از دومین پایه بلند قلاب از پشت وارد میشه. به این صورت پشت بافت میبرمش و یک پایه بست میزنم. تکرار میکنم 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. به این ترتیب این الگو رو ادامه میدم. 4 تا پایه بلند بعدی بعد از پایه بلند دوم قلاب از پشت وارد میشه. یک نخ میگیرم یک بست میزنم 6 تا زنجیره. این الگو رو ادامه میدم. یک فضاهایی رو ایجاد میکنیم تا گلبرگ های بعدی رو بافت بزنیم. به این رج رو که به پایان رسوندیم 6 تا زنجیره آخر رو زدیم. ببینید اینجا رو به این فضا کار ندارم. روی اولین پایه‌ای که اومدیم بست زدیم اونجا یک پایه بست میزنیم و یک زنجیره میزنیم. به این شکل اینجا نخ رو کاتش میکنیم. این میشه پشت بافتمون. 1 2 3 4 5 6 تا فضای زنجیره‌ای ما بافتیم. برای
برای شروع رج پنجم با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. همون جایی که بست زدیم توی رج قبل رو نخ رو کات کردیم، همونجا میایم نخ رنگ جدید رو اضافه میکنیم و 2 تا زنجیره میزنیم، 1 و 2. حالا میام در فضای زنجیره بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 و 6 پایه بلند می بافم. 2 زنجیره میزنم. در ادامه بافتم میام روی بستی که در رج قبل زده بودم 1 پایه بست میزنم، الگو رو و در ادامه حالا 2 زنجیره میزنم، وارد فضای زنجیره بعدی میشم، بافت 6 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. الگوی بافت همین هست. توی همه فضاهای زنجیره‌ای 6 تا پایه بلند میبافیم، 2 زنجیره میزنیم، وارد یعنی میایم ببینید 2 4 6 2 زنجیره روی بستی که توی رج قبل زدیم، باز میایم 1 پایه بست میزنیم، 2 زنجیره میزنیم، وارد فضای زنجیره بعدی میشیم و به این صورت این الگو رو ادامه میدیم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، بعد از 2 زنجیره همون جایی که اومدیم بست زدیم ابتدای رج، باز 1 پایه بست میزنیم و رج رو به پایان میرسونیم. برای شروع رج ششم با همین رنگ ادامه میدیم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، میام حالا روی این 6 تا پایه بلندی که بافتیم، بعد از سومین پایه بلند 1 2 3 قلاب رو از پشت وارد میکنم، به پشت میبرم، 1 پایه بست میزنم و اینجا 4 تا زنجیره میزنم. میام روی بست رج قبلمون از پشت بافت روی بست رج قبل قلاب رو وارد میکنم، به پشت میبرم، اینجا 1 پایه بست میزنم و 4 زنجیره. بافت رو ادامه میدم. بعد از سومین پایه بلند از اون 6 تا قلاب رو پشت وارد میکنم، به پشت میبرم، 1 پایه بست و 4 زنجیره میزنم. میام روی پایه بست بعدی قلاب رو از پشت بافت وارد میکنم، به پشت میبرم، 1 نخ میگیرم، 4 زنجیره میزنم و به این ترتیب این الگو رو من 12 مرتبه. به آخر رج که رسیدیم ببینید این 2 تا زنجیره است، ابتدای رج زدیم، به این کار نداریم. جایی که اومدیم اولین پایه بست رو زدیم 1 پایه بست میزنیم، اینجا نخ رو کاتش میکنیم. دقت کنید که ما باید 12 تا فضای زنجیره‌ای داشته باشیم. برای شروع رج بعدی که رج هفتم هست، از یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم، نخ رو میایم وصلش میکنیم، باز 3 زنجیره ادامه میدیم به عنوان 1 پایه بلند و همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافیم، 1 2 و 3 که با 3 تا زنجیره ابتدای رج روی هم میشه 4 تا پایه بلند و بافت رو ادامه میدیم. میایم توی فضای زنجیره‌ای بعدی 4 پایه بلند میبافیم. الگوی بافت توی این رج همین هست. وارد همه فضاهای زنجیره‌ای میشیم و 4 پایه بلند میبافیم و اون رو ادامه میدیم. رج رو که به پایان رسوندیم، در آخر رج روی زنجیره سوم شروع رج 1 پایه بست میزنیم، 1 زنجیره، نخ رو کاتش میکنیم. خب برای شروع رج هشتم با رنگ سفید میام بافت رو ادامه میدم. بافتمون رو ما از بین این 2 تا دسته‌ای که داریم از این فضا میام شروع میکنیم، قلاب رو وارد میکنیم و نخ میگیریم و میام اینجا 1 2 3 4
5 تا زنجیره میزنم و در ادامه بافت حالا ببینید پای بلندهایی رو که اینجا داریم بعد از پای بلند سوم 1 2 و 3 بعد از پای بلند سوم میام توی فضاش یک پایه بست میزنم 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم 3 پایه رها میشه 1 2 3 پایه رها پایه بعدی یک پایه بست و 5 تا زنجیره میبافم باز هم 3 پایه رها 1 2 3 پایه بعدی یک پایه بست این الگو رو به این صورت دوستان ما تکرارش میکنیم باید 16 مرتبه این الگو تکرار بشه به این صورت خب دور تا دور اون رو ادامه میدم خب به این صورت رنج رو که به پایان رسوندیم توی اولین فضایی که بافته بودیم میایم یک پایه بست میزنیم برای شروع رنج بعدی حالا میایم با یک بست میرم روی زنجیره اول روی زنجیره بعدی هم یک پایه بست 3 تا بست میزنم و میام روی زنجیره به این صورت و در ادامه 6 تا زنجیره میبافم و میام در فضای بعدی یک پایه بست میزنم 6 زنجیره فضای بعد یک پایه بست الگو رو ادامه میدم 6 تا زنجیره میزنم میام توی فضای بعدی یک پایه بست بافت توری شکل اطراف کارمون رو به این صورت کامل میکنیم خب به این شکل به آخر رنج که رسیدیم همون ابتدای بافتمون که بست زدیم میایم نخ رو بست میزنیم حالا اینجا من میخوام یه تعداد زنجیره بزنم برای گوشه بافتمون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 زنجیره میزنم برمیگردم توی همون پایه که آخر رنج بست زدم همونجا یک پایه بست میزنم این برای گوشه بافتمون هست چون که بافت توری به شکل برمیگرده به پشت این روی بافت قرار میگیره حالا برای شروع رنج بعدی میایم روی 2 تا زنجیره 3 تا زنجیره بعد بست میزنیم 2 تا یا 3 تا به این صورت 1 و ادامه میدیم 2 3 با 3 تا بست اومدم جلوتر و حالا اینجا 6 تا زنجیره میزنم 2 3 4 5 6 زنجیره فضای بعدی یک پایه بست همون بافت توری شکل رو میایم ادامه میدیم 6 زنجیره میزنیم فضای بعدی یک پایه بست ادامه میدیم 6 تا زنجیره فضای بعد یک پایه بست و به همین صورت این الگو رو ادامه میدیم خب به این صورت این رنج رو هم به پایان که رسوندیم در آخر 6 تا زنجیره زدیم این گوشه زنجیرهایی رو که زده بودیم این به روی بافت میاد و میایم همون ابتدای بافت که بست زدیم و شروع به بافت زنجیره کردیم یک پایه بست میزنیم این رنج رو هم به این شکل به پایان میرسونیم برای شروع رنج بعدی من میام با بست میام روی زنجیره یعنی میام جلوی بافت 1 2 3 تا زنجیره زدم اومدم جلو حالا اینجا 5 تا زنجیره میزنم میام فضای بعد یک پایه بست میزنم 5 تا زنجیره فضای بعد یک بست 5 زنجیره این الگو رو ما 16 مرتبه باید به همین صورت اون رو تکرار کنیم خب به آخر رنج که رسیدیم زنجیره ها رو زدیم میایم روی همون ابتدای بافتمون که بست زدیم یک پایه بست میزنیم رنج رو به پایان میرسونیم برای شروع رنج بعدی با 3 تا بست میرم بافت رو جلوتر میبرم روی زنجیره ها بست میزنم و کار رو میبرم جلوتر به این صورت و در ادامه 1 2 3 4 زنجیره میزنم توی فضای بعدی یک پایه بست ادامه میدم
4 زنجیره، فضای بعد یک پایه بست. این الگو هم به همون صورت تکرار میشه. 4 زنجیره، فضای بعد یک پایه بست. ببینید ما این الگو رو ادامه میدیم تا این پشت بافتمون رو بتونیم جمعش کنیم. به آخر رنج که رسیدیم، بعد از 4 تا زنجیره قسمت بست ابتدای رنج میایم یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رنج بعدی با 2 تا بست کار رو میبرم جلو، روی زنجیره ها بست میزنم، بافت میاد جلوتر و اینجا 3 زنجیره، فضای بعدی یک پایه بست. 3 زنجیره، فضای بعد یک پایه بست و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. 3 زنجیره، یک پایه بست. خب رنج رو که به پایان رسوندیم، 3 زنجیره آخر بافت رو زدیم، روی اولین پایه بستی که زدیم یک پایه بست میزنیم. برای شروع رنج بعدی با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. اینجا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. همون فضا یک پایه بلند میبافم. در فضای بعدی 2 پایه بلند میبافم. این الگو رو ادامه میدم. توی هر کدوم از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و 2 تا پایه بلند بافت میزنیم. ببینید به این صورت. و این الگو رو دور تا دور کامل میکنیم. به آخر رنج که رسیدیم، روی زنجیره سوم شروع رنج یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رنج بعدی میایم روی پایه بعدی هم یک پایه بست میبافیم. بله تو خوده، ببینید گندمیش رو نمیگیرم، میام خود پایه تو دل پایه یک پایه بست میزنم. اینجا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. پایه بعدی رو میام رها میکنم، درون پایه بعد یک پایه بلند میبافم. به این صورت پایه بعد رها میشه، بعدیش یک پایه بلند، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک پایه رها، پایه بعد هم به این صورت یک پایه بلند میبافیم و این الگو رو ادامه میدیم. خب به آخر رنج که رسیدیم، یک پایه آخر رها میشه و روی زنجیره سوم شروع رنج میایم یک پایه بست میزنیم. خب به این صورت. برای شروع رنج بعدی حالا اینجا 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه. میام پایه بعدی گندمیش رو میگیرم، به این صورت یکی میکنم، این میشه یک خوشه برای من و ادامه میدم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه. 2 تا پایه بعد به این صورت هر کدوم یک پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه میبافم. خب و اون رو ادامه میدم. به آخر رنج که رسیدم، میخوام بست آخر بافت رو بزنم. میام روی اولین خوشه قلاب رو وارد میکنم از پشت بافت و یک نخ میگیرم و یک بست میزنم. اینجا به این صورت ببینید این شکل پشت بافتمون هست. رنج رو به پایان میرسونم. حالا اینجا میایم نخ رو کاتش میکنیم و میتونید اضافه نختون رو درون یک سوزن کنید یا مثل من با قلاب ظریفتر بیاد روی پایه ها در واقع و اون رو به این صورت رد کنید لابلا به این شکل. به این صورت دوستان این پشت بافتمون شد فوق‌العاده جذاب و تمیز و این هم که روی بافتمون هست، پشت بافت و روی بافت. این رو با کانوای سوزنی بافتم، قلاب شماره 3، اسکاچ بسیار جذاب و زیبایی هست. این رو هم که با کانوای چلسی بافتم، قلاب شماره 3.5.
میتونی به عنوان سفره پاک کن از اون استفاده کنید. یه کار فوق العاده جذاب و زیبایی. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.